اما الان چی؟ خیلی کمر باسنم یکیه. چی شده عزیزم؟ از کی تا حالا اینقدر به اندامت اهمیت میدی؟ ببین دخترم، اگه حرفی نمیزنم دلیل نمیشه برام اهمیت نداره. من خودم رو وقف بچه هام کردم، بعد اینجوری شده. ای بابا مگه چته مامان جان؟ خیلی هم خوشگلی. خیلی باد شدم، هرچی میپوشم به هم نمیاد اصلا. مامان قشنگم ببین 1-2 کیلو اضافه داری که اونم کم میکنه. اینقدر جوش نزن دیگه. نه دخترم نه، سر پیری به این راحتی ها نمیشه لاغر شد. چرا میشه عزیزم. پیاده روی هم که داری میری. بابات دیگه منو نمیپسنده، درست میگم؟ ای خدای بزرگ، این دیگه از کجا در اومدی؟ میدونم آره، منو نمیپسنده. خب حقم داره، هیکلم قناسه دیگه. آی مامان چرا اینقدر رو خودت عیب میذاری؟ خیلی هم خوشگلی. درس مهم دل آدم مادرم. مثلا به خاطر خوشگلی میری یکی رو میگیری؟